بذار حدس بزنم. چند وقته که احساس میکنی از هیچ چیزی لذت نمیبری؟ سلام، من مونا و اینم هوپ خرگوشم. که منو معرفی نکن. امروز قرار راجع به یک موضوع جدید با هم صحبت کنیم. ممنون میشم که تا آخر این ویدیو با من همراه باشی. دلیلش چیه؟ تو که قبلا واسه همچین کاری کلی پلن میچینی. نمیدونم، شاید اقتضای سنمونه، شاید اقتضای شرایطه، عوامل بیرونیه، فلان. اما من نگاه میکنم میبینم آدم هایی که سنشون بالاه و هنوز ذوق دارن برای یه سری چیزا. چرا ما دیگه اون ذوق رو نداریم؟ چه اتفاقی افتاده؟ اونا تو جوانشون با این چیزا دست و پنجه گرم نمیکردن، نه؟ اونا وقتی یه پلن میچیدن میدونستن عملیه. یه بازه زمانی تعیین میکردن، میدونستن که انقدر باید براش کار کنن، با حقوق 3 ماهشون اوکی میشه، میتونن فلان وامو بگیرن، انقدر اینجوری اونجوری. الان نمیشه. شاید اینا تاثیر داشته باشه، قطعا تاثیر داره، ولی در اون حد که تو حتی برای اینکه میخوایی بری آرایشگاه و موهاتو کوتاه کنی بازم پوکر فیس میشینی روی صندلی و هیر آرتیستت میگه چطور شد، تو میگی که مرسی خوبه. حتی لبخند نمیاد جلوی لبت، روی لبت، جلوی آینه. میتونم. یه نکته ولی وجود داره، اینکه چطور سعی کنیم کم کم بازسازی کنیم اون قضیه رو. ما میخوایم موتور خودمون رو روشن کنیم، بعضی وقتا برگشتن به عقب پیشرفته. خب اینکه ما برگردیم به عقب و نشون بدیم که یه چیزی میخوایم که قبلا داشتیمش و اون چیز خوبی بوده، مثل حال خوب، مثل انرژی داشتن، مثل ذوق داشتن، اشتیاق داشتن. این به عقب برگشتن اتفاقا خیلی هم خوب و مفیده. کی گفته به عقب برگشتن همیشه بده؟ نه. حالا چی کار میتونیم بکنیم؟ یه نکته‌ای که من بهش پی بردم، انقدر فکر کردم که چرا من الان همون تلاشمو کردم یه سفر برم. خب برم مثلا کریسمس جشن درخت بزرگ ارمنستان رو ببینم. خب الان اونجا چرا ذوقی ندارم؟ چرا اونجوری دختر بچه درونم نمیپره بالا پایین، خوشحال نیست؟ به نظرش یه چیز خارق‌العاده‌ای نیست. وقتی بچه بودم میخواستم تزیین یه درخت کریسمس توی یه انیمیشن توی سیدیو ببینم. اگه 1000 بارم دیده بودم، به اون لحظه که میرسید بازم ذوق میکردم، بازم چشام اونجوری برق میزد. الان چرا دارم واقعیشو میبینم اینطوری نمیشم؟ من بعد از کلی فکر کردن و بالا پایین کردن به این نتیجه رسیدم که ما در لحظه حضور نداریم. برای همینه که اشتیاق اون چیزی که الان داره اتفاق میفته درون ما میمیره. ما لذت نمیبریم از وجودش، از بودنش. حالا چطوری در لحظه حضور داشته باشیم؟ یه چیزی که معجزه میکنه باز هم میگمش اینه که بنویس. تو سفری یه دفترچه کوچولو با خودت ببر، اینو با خودت ببر، براش بنویس که من الان باید لذت ببرم از جایی که هستم و من برای اینکه اینجا باشم تلاش کردم، پلن چیدم، لباس خریدم، ال کردم و الان دارم لذت نمیبرم. چرا؟ یه چرا بنویس، بعد ذهنت بهت جوابا رو میده. شروع میکنی بنوشتم، فقط اون قلمه این خودکار تکون میخوره. چرا لذت نمیبری؟ به خاطر اینکه الان که اونجایی داری فکر میکنی که اوکی به زور مرخصی گرفتی و رئیس چه آدم مزخرفیه. الان که اونجایی داری فکر میکنی که ته حساب تو خالی کردی و وقتی برگردی فقط میتونی از فرودگاه تا خونه یه اسنپ بگیری. داری به این فکر میکنی که الان که اومدی سینما و از این فیلم لذت نمیبری به خاطر اینکه کلی کار ناتموم داری، پروژه ناتموم داری و اصلا نمیدونی این فیلمه چی داره میگه. بازیگر مورد علاقت توشه. تو شاید بچه بودی پوسترهای این آدمو میچسبونی به در و دیوار اتاقت. الان چرا ذوق فیلمشو نداری؟ الان چرا با دوستات برنامه بیرون رفتن میچینی، گرلز نایت میذارید و اونجا آره میخندی، یه جایی داری قهقه میزنی، اما جنس خندت دیگه شبیه اون خنده‌های قدیم نیست. چرا؟ چون زمانی که اونجایی داری به 1000 تا چیز دیگه پشت ذهنت فکر میکنی. تو
این رو باید کنترل کنی. یه تمرینی که خیلی کمک میکنه به ما اینه که به افکارمون فکر کنیم. یعنی چی؟ انقدر اولش سخته که من توی یادداشت‌های گوشیم ریمایندر گذاشته بودم که هر روز سر ساعت 3 ظهر، حالا من دارم کار میکنم اون ساعت، نمیدونم یا بعضی وقت دارم اون ساعت غذا میخورم، هزار تا کار میکنم، این زنگ میخورد و من باید چند ثانیه به فکری که تو ذهنم بود فکر میکردم. این فکره باعث میشه که تو ببینی که چه فکری میاد حال تو رو بد میکنه، چه فکری باعث میشه که تو لذت نبری. با اون فکر میکنی، میگه اوکی من بهت فکر کردم، حالا از ذهن من برو، از ذهنت میره. خب پس شد 2 تا کار. 1 بنویس روی کاغذ. 2 تمرین کن، ریمایندر بذار، آلارم بذار، هر کاری میتونی بکن که اینو توی خودت جا بندازی، هر روز این کارو بکنی تا هر زمان اگر یهو دیدی که وسط یه جمعی هستی پیش دوستاتی و یهو به این نتیجه رسیدی که کاش تموم شد زودتر برم خونه، من اینجا چی میگم، اصلا حال ندارم، این برنامه تموم شد، برنامه که برنامه ریختی، تموم شد، من برم خونه. و تو خونه همون کارهای قدیمی بکنم، اسکرول کنم، فکر کنم، نشخوار فکری کنم، اوورثینک کنم، هزار تا داستان دیگه. بگو که من الان به این فکرم که داره مانع خوش گذروندن من میشه فکر میکنم و میبینم این فکر از کجا اومده. بعد اینو یکم هی پرورشش میدی. خب سری بعد قبل از اینکه تو برسی به اون مرحله و ببینی توی یه موقعیتی هستی که لذت نمیبری، حالت خوب نیست، حوصله نداری، علائمش رو قبلش میبینی. کسی با تو صحبت کنه و تو 100% حواست اونجا نیست، یا به خودت میگی من متوجه نشدم که داشت الان یه چیز دیگه میگه، داره یه چیز دیگه میگه، این چجوری به این وصل شد. در لحظه که حضور داشته باشی از همین تمرینای کوچولو ببینی که یه کسی برای یه چیزی میگه، این چجوری از اینجا رسید. اون ذهن ما یه طوری شده، حداقل ذهن من اینطوری شده که دارم یک ویدیو میبینم، یک کلیپ میبینم، در حد 30 ثانیه 1 دقیقه یادم نمیاد اولش چی شده بود که رسید اینجا بعضی وقتا. ولی وقتی در لحظه حضور داری یک کلیپ میبینی و اون تو ذهنت میمونه. انقدر من یه تایمی اعتیاد پیدا کرده بودم به اینستاگرام و اسکرول میکردم که ویدیوهایی که میدیدم اصلا یادم نمیمونه. بعضی وقتا میدیدم که یه کسی برای من ویدیو رو فرستاده و لایک من اون پایینش هست، اما من یادم نمیومد که این چی شد، دوباره میدیدمش. چون حتی زمانی که داشتم اون ویدیو رو میدیدم تا توی اون لحظه نباشم، نه ما بزرگم هستم توی اون لحظه نباشم، حال نمیکنم با یکی مثلا اونجا پیش دوستام هستم با یه نفر حال نمیکنم و میرم توی این لحظه باشم، نه اون لحظه رو داشتم، نه اون لحظه‌ای که داشتم و واسطش فرار میکردم از اون لحظه قبل رو. چرا؟ بهش فکر کن. حیف نیست؟ حداقل واسه چیزایی که باش حال میکنی حیف نیست که دیگه لذت نبری ازش؟ این 2 تا تمرین انجام بده، دونه دونه، یواش یواش جا بنداز برای خودت تا هوشیار باشی. ما زمانی که هوشیار باشیم خیلی زود علائم رو میفهمیم. این رو اینطوری در نظر بگی که توی زمان قدیم اجداد ما توی غار که زندگی میکردن، اگه هوشیار نبودن، وقتی یه حیوان درنده از پشت آروم میخزید، یه پلنگی بیاد تو رو شکار کنه، اجدادمون رو شکار کنه، اگه این آدم در لحظه نبود و هوشیار نبود، لقمه چپ میشد برای اون پلنگه. این رو بیا بست بده به زندگی الان. اگه تو الان هوشیار نباشی، حواست نباشه و هر چیز کوچیکی، به اینکه چرا لذت نمیبری، این چی شد که اینجوری شد، این آدمه چی شد که اینجوری، رابطه ما با هم چی شد که به اینجا رسید، من با دوستم، من با خانواده‌ام، من با پارتنرم، اینطوری میشه که شکار میشی. شاید در حد اون خونریزی درد نداشته باشه، ولی دردش میمونه برات، زجر کشت میکنه، تو رو حس میکنه، تو رو سر میکنه. دردش به نظر من بیشتر از اینه که یکی یهو با چنگ و دندون تو رو پاره کنه، بخوره و تموم شی. نشفه کن و اگه تونستی عملیش کن. من عملیش کردم، جواب داد. این دومین ویدیوییه که من آپلودش کردم. اگر تو هم یه دغدغه‌ای داری، یه فکری داری، احساس میکنی شنیده نمیشی، برای من اینجا کامنت کن،
در موردش صحبت میکنیم، برون ریزی میکنیم و میتونیم به این واسطه خیلی دوستای خوب پیدا کنیم، کسایی که با ما هم عقیدن.